सवार दोष अभी आज रुक गया लगाया शादी कबाई कानूनी आवाज अहमदे कबाई कानूनी आवाज अहमदे मौला की बात को हिस्सा दे रहे हैं। जी मैं از امام میخوام که هر محرم قسمت بشه و من بیام پابوس آقا जो माना भी जाता है कि फर्स्ट टाइम आप هر دفعه من میام با یقین دعا میکنم که انشالله مولا حاجاتم برآورده به خیر کنه. در این مراسم علاوه بر نوحه‌خوانی، عزاداری و سینه‌زنی به برخی هیئت‌های هندوستانی و پاکستانی پرچم حسین امام رضا علیه السلام اهدا شد و از شال عزا هم بهره مند شدن. به همه عزیزان شال عزا داده شد.